عظمت این انقلاب به این نیست که نظامی را از بین برد تا نظام دیگری به جای اون بنشیند. عظمت این انقلاب به این است که ما برگردیم به سادگی اسلامی، به غیرت اسلامی، به شجاعت اسلامی، به فداکاری مسلمانان صدر اسلام. برگردیم به شکل سربازانی که همه چیزشان، همه وجودشان برای خدا و در راه مردم است. ای شهیدان عزیز ما، ای چشمهای بیدار و نگران این انقلاب، بدانید امام این امت و تک تک آحاد این ملت خط شما و راه شما را رها نخواهند.